پرسیدن پادشاه قاصدا عیاز را که چندین غم و شادی با چارق و پوستین که جماد است میگویی تا عیاز را در سخن آورد. ای عیاز این مهرها بر چارقی چیست آخر همچو بر بت عاشقی؟ همچو مجنون از رخ لیلی خیش کرده ای تو چارقی را دین و کیش. با دو کهنه مهر جان آمیخته هر دو را در حجره ای آویخته. چند گویی با تو کهنه نو سخن در جمادی میدمی سر کهن. چون عرب با ربع و اطلال ای عیاز میکشی از عشق گفت خود دراز. چارقت ربع کدامین آصف است پوستین گویی که کرته یوسف است. همچو ترسا که شما برد با کشش جرم یک سال زناب و غل و غش. تا بیا مرزد کشش زو آن گناه عف او را عف دامند از اله. نیست آگه آن کشش از جرم و داد لیک بس جادوست عشق و اعتقاد. دوستی و وهم صد یوسف تند از هر از ساروت و ماروت از خط. صورتی پیدا کند بر یاد او جذب صورت آوردد در گفتگو. رازگویی پیش صورت صد هزار آنچنان که یار گوید پیش یار. نه بدانجا صورتی نه هیکلی زاده از وی صد الست و صد بلی. آنچنان که مادری دل بردهی پیش گور بچه نومردهی. رازها گوید به جد و اجتهاد می نماید زنده او را آن جماد. حی و قایم داند او آن خاک را چشم و گوشی داند او خاشاک را. پیش او هر ذره آن خاک گور گوش دارد هوش دارد وقت شور. مستمع داند به جد آن خاک را خوش نگر این عشق ساحرناک را. آنچنان بر خاک گور تابزه او دم به دم خوش می نهد با عشق رو. که به وقت زندگی هرگز چنان روی ننهاده است بر پور چو جان. از عزا چون چند روزی بگذرد آتش آن عشق او ساکن شود. عشق بر مرده نباشد پایدار عشق را بر حی جان افزای دار. بعد از آن زانگور خود خواب آیدش از جمادی هم جمادی زایدش. زان که عشق افسون خود بر بود و رفت ماند خاکستر چه آتش رفت تفت. آن چه بیند آن جوان در آینه پیر اندر خشت می بیند همه. پیر عشق توست نه ریش سپید دستگیر صد هزاران ناامید. عشق صورتها بسازد در فراق نامصور سر کند وقت طلاق. که منم آن اصل اصل هوش و مست بر صور آن حسن عکس ما بوده است. پرده ها را این زمان برداشتم حسن را بی واسطه بفراشتم. زان که بس با عکس من در بافتی قوت تجرید ذاتم یافتی. چون از این سو جذبه من شد روان او کشش را می نبیند در میان. او کشش را می نبیند در میان. مغفرت می خواهد از جرم و خطا از پس آن پرده از لطف خدا. چون ز سنگی چشمه جاری شود سنگ اندر چشمه متواری شود. کس نخواهد بعد از آن او را حجر
زان که جاوری شد از آن سنگ آن گوهر کاسه ها دان این سوور را وندرو آن که حق ریزد بدان گیرد علو.